نکن چینی داره واسه شرکت اپل تولید میکنه که خودش نمیتونه محصول هم قیمت آیفون رو بفروشه، به خاطر همین درست میکنه میده به شرکت اپل، میگه ببخشید ما زورشو نداریم، شما برید بفروشید، ما گوشی تولید میکنیم ولی شیائومی ارزون، چون ما نمیتونیم اونجوری مثل شما بفروشیم، ما گوشی تولید میکنیم ولی شیائومی نمیتونیم اونجوری مثل شما بفروشیم. من میخوام فروشم خیلی سریع زیاد شه، بودجه‌مو کجا متمرکز کنم؟ من سوالت خیلی کلیه، خیلی بستگی داره که شما چقدر بودجه داری، خب، و بیزینست تو چه سطح بلوغی قرار داره. خب اولا اینکه هر چقدر بودجه داری یه جا تزریق نکن، چون تبدیل میشی به یه بدنسازی که فقط مثلا بازوش قویه. باید تقسیم کنی، حداقل به 3 قسمت تقسیم کنی و ببینی که بیزنس تو چه سطحیه. یه وقت مثلا محصول و خدماتت نیاز به تزریق بودجه داره، یعنی خدماتت باید مواد اولیه دستگاه بگیری، یا مثلا محصولت باید بری از بازار یه چیزی عمده بگیری تا بتونی یه سهمی بگیری تو بازار. خب بعدش محصول و خدماتت اگه اوکیه، حالا باید بریم ببینیم معرفی تو چه سطحیه، چقدر مشتری داری، چقدر خریدار داری. اگه خریداری نداری قطعا تمرکز بذار رو تولید محتوات. اگه از طریق وبسایت میفروشی، محتوای وبسایت درست کن. اگه اینستاگرامه، خب ریلز و استوری باید قوی کار کنی. اگه تو دنیای واقعی داری کار میکنی، آقا یه کاتالوگ قوی تولید بکن که دست 4 تا آدم میدی اصلا با دیدنش با خوندنش متقاعد بشن که بیان این محصول و خدمات از شما بخرن. خلاصه باید یه کاری انجام بدی. اتفاقا همین دیروز ما جلسه داشتیم با بچه‌هایی که تبلیغات دیوار رو دارن انجام میدن، صحبت همین بود که آقا بیزنس‌های محلی خب باید واسه 50 میلیون مخاطب تو اینستاگرام تولید محتوا کنن؟ نه. بیزنس‌های محلی حالت بهینه‌ش اینه برن تو دیوار تبلیغ کنن. آقا یه رستوران تو لواسونه، خب یه رستوران توی شهر اصلا خاصیه، شاید لواسون رو بگیم همه میرن، یه شهر خاصیه، میتونه تو دیوار تبلیغ کنه. آقا هر کی تو اون شهر سرچ کرد اصلا تبلیغات رستورانه بیاد، یعنی بیلبورد. یا مثلا تو نرم افزار نشان من میتونم تعریف کنم آقا کسی اومد مثلا خیابون مطهری پشت هر چراغ قرمز وایساد، یه تبلیغات رستوران من بیاد که بیان رستوران من. خب خیلی بستگی داره که شما بودجت چقدره، رو چی تمرکز داری، محصولت به چه صورته و خدماتت محلی لوکاله که باید از راههای لوکال استفاده کنی، راههای بهینه. بذارم قیمت و یه وقت هم هستش که محصول طوریه که به کل ایران میتونی بفرستی، اون وقت مثلا کانال‌های بازاریابی استفاده کنی که همه دسترسی دارن بهش. خب خیلی از این پلتفرمایی که واسه کسب و کارهای لوکال خوبه تمرکزشون روی قیمته، منم آف بذارم قیمتم بیارم پایین تا فروشم بره بالا. این مهم نیست، نکن واسه آدما قیمت آخرین چیزیه که رو تصمیم گیریشون اثر میذاره. خب مهم نیستش که تو تمرکزت رو قیمتی یا رو کیفیته. اگه کیفیتت خوبه یه جوری باید آدما رو متقاعد کنی که آقا این کیفیت که دارم به تو میدم نسبت به پولی که ازت میگیرم مفته. خب و تمرکزت باید روی این باشه که آدما متقاعد بشن ازت بخرن. ببین ناکن محصول 10 میلیاردی به نظرت گرونه یا ارزونه؟ گرونه. ماشین 15 میلیاردی و من 10 میلیارد بدم چی؟ آفرین. پس من اگه بتونم متقاعد کنم که این محصول من میارزه 15 میلیارد میارزه، من دارم 10 میلیارد میدم، میشه ارزون. پس اصلا سر این موضوع نباید شما درگیر باشی که آقا من تو این پلتفرم تبلیغات ارزون بکنم و تبلیغات گرون. تو اصلا اگه به خود محصول خودت میگی گرون، یعنی خودت قیمت رو داری بیش از حد داری اعلام میکنی. محصولی گرون نیست، محصول به قیمته. یه وقتی تو کسب و کار اینطوریه که من بیشتر سرمایه‌مو باید بذارم که محصول آماده بکنم که تازه بفروشم. خب آیا من میتونم که این کارو بکنم که اول برم سراغ فروشش، هزینه‌هامو مثلا روی بازاریابیم بذارم، رو پیجم بذارم و اینجور چیزا، محصول رو ولی بذارم بعدن که مشتری اومد برم بگیرم؟ درسته این کار؟ قطعاً شما بودجه‌تون رو باید بذاری رو تولید محصول. چرا؟ چون ما کلی تولید کننده تو سطح کشور داریم، خب که اینا دنبال اینن که بفروشن. شما کانال فروش رو درست کن، توانایی و قدرت فروش رو افزایش بده، محصول هست، محصول تو بازار زیاده. خب نکن آیفون مزیتش درست کیفیت تو شو ماجرا، ولی پشت قضیه توانایی فروششه. نکن چینی داره واسه شرکت اپل تولید میکنه که خودش نمیتونه محصول هم قیمت آیفون رو بفروشه، به خاطر همین درست میکنه میده به شرکت اپل، میگه ببخشید ما زورشو نداریم، شما برید بفروشید، ما گوشی تولید میکنیم ولی شیائومی
ارزون، چون ما نمیتونیم اونجوری مثل شما بفروشیم، چون ما یه برند قوی نساختیم واسه فروش. شما هم همین کارو کن، شما تو اندازه کوچیکش یاد بگیر چطوری بفروشید، قدرت فروشتو ببر بالا، تولید کننده زیاده. بعدن هم مثل اپل میتونی یه جایی بگی که آقا من دیگه ببخشید نمیخوام شما واسم تولید کنید، پردازنده رو خودم میزنم، فلان چیزو خودم میزنم. شما یه جایی به بعد بگو آقا من قدرت فروشم انقدر بالاست که الان خودم میتونم کارخونه بزنم و بفروشم. پس اولویت بندی کنیم، اول فروشه. از محصول که بگذریم، یه جایی که خیلی هزینه داره واسه من نیرو انسانیه. کی برم سراغ نیرو انسانی؟ همون اولش نیرو انسانی بگیرم خیلی باید هزینه بدن. من نمیدونم، حس نمی کنم که فروش ربطی به نیرو انسانی داشته باشه. خب فروش خیلی به استراتژی شما ربط داره، خب به برند شما ربط داره، با چه تفکری داری محصول میسازی، با چه تفکری از محصولت داری محتوا میسازی و با چه تفکری داری میفروشی، اصلا به کیا داری میفروشی. تو این چیزا رو باید مشخص بکنی. خب بعدن به این فکر کنی که آقا اصلا من الان فروشنده بیارم، برم با یه تیم فروش کار کنم، محتوا رو خودم درست کنم، یه کسی دیگه درست کنه. خب اینا دغدغه‌های بعده، در صورتی که آدما اکثرا اشتباه میگیرن. خب آدما اکثرا دفتر میگیرن، خب هم میگن تو دفتره یه کاسبی را بندازیم. این تفکر کاملا برعکسه. ما اول کاسبی رو را میندازیم، حداقل تو سیستم ما اینجوریه، کاسبی اول را میندازیم، بعدن میبینیم اصلا دفتر میخواد، شاید هم دفتر نخواد، شاید بتونم مجازی کارو هندل بکنم. میدونی من میگم رابطه بین منابع انسانی و فروش جزء گزینه‌های آخره. خب یعنی اولش مثلا برای اینی که یه دونه تلفن یکی جواب بده یا پشتیبانی محصولم انجام بده، بالاخره میخوام بفروشم، اینا رو بسپارم به کسی دیگه یا خودم شروع کنم؟ خیلی به سطح بیزینست ربط داره. اگه تازه کاری 100% خودت جواب بده، خودت زنگ بزن. ولی اگه تو سطح بالایی داری کار میکنی، یه نفر رو بذار که تلفن‌ها رو جواب بده، تلفن‌ها رو آنالیز کن، ببین اینایی که دارن حرف میزنن پتانسیل اینو دارن که مثلا توسعه‌اش بدیم 200 نفر بشینن پای کار و تلفن جواب بدن. ببین یه نکته‌ای که تو پرانتز بگم، اینو یه نکته‌ای که کسب و کارها ازش خیلی آسیب میبینن همینه، اشتباه محاسباتی میکنن. یعنی چی؟ یه کاری رو انجام میدن، میبینن آقا ما 10 میلیون هزینه کردیم، 100 میلیون برداشتیم. خب میگه اگه من 1 میلیارد هزینه بکنم، خب چند ده برابر برمیدارم دیگه، ولی اون راهه، اون کانال کشش اون عدد رو نداره. تو 10 میلیون تا تاش میتونی بکنی 50 میلیون، به جای 100 میلیون 500 میلیون برداری، ولی نمیتونی اینجا 10 میلیارد هزینه کنی. یا قضیه همینه که مثلا میگیم یکی تلفن زده، ما تونستیم بهش بفروشیم، یه نفر تونسته 50 میلیون تو یه روز بفروشه، پس من 10 نفر بیارم روزی 500 میلیون میفروشم. یهو میبینی برندت کشش نداره. خب 10 نفر رو آوردی، همه دارن همدیگر رو نگاه میکنن، کسی نمیفروشه. یعنی میخوای بگی که قبل از که دفتر بزنم نیرو بگیرم، برم چنل بزنم؟ ببین یه ویدیو داشتم، یه فیلم سینمایی میدیدم، اسمش طلا بود، نمیدونم به رنگ طلا بود هم چیزی، بعد از سری فیلمای ایرانی که یه مغازه گرفته بودن، 4 تا رفیق بودن، بعدش با هم دیگه فکر می‌کردن مثلا کتاب فروشی بزنن یا فلافلی بزنن. خب این اشتباه ترین مدل راه اندازی کسب و کاره. چرا؟ چون ما اول که مثلا یه اینستاگرام باز نمی‌کنیم 100 کی فالوور بگیریم بعد بهش فکر کنیم که خب الان ما با اینا چیکار کنیم. نه، ما اول بیزینس رو راه میندازیم، خب به 4 نفر میفروشیم، بعدن تصمیم میگیریم که آقا چجوری توسعهش بدیم. خب این که مثلا ما اول مغازه بزنیم، دفتر بزنیم، خب اول دفتر بزنیم، اول میز صندلی بخریم، منشی هم بذاریم، خب بشینیم با منشی مشورت کنیم ببینیم باید چیکار کنیم. خب این اصلا اشتباهه، اصلا تاب سر اومدنه. خب قطعا شما اول باید یه تستی تو فضای مجازی انجام بدی. خب الان اینستاگرام هست، تلگرام هست، توییتر هست، واتساپ هست، 1000 تا سیستم هستش. خب 4 تا آدم داری که 4 تا آدم میتونی جمع کنی، که 4 تا محتوا میتونی بذاری، که اول بذار ببین اصلا بازخورد میدم به محصولت، اصلا میگم بده، یعنی اصلا کامنت میاد رو محصولت، خب چیزی میاد، این کسی تاچ میشه، بعدن به این فکر کنی که آقا من اینو چجوری بفروشم، چقدر بفروشم، چه تارگتی بذارم، چیکار کنم براش. حالا من اومدم اون چنلم زدم، ممکنه چند ماه طول بکشه که از چنل خودم بتونم فروش داشته باشم. این مدت رو من چیکار کنم؟ اصلا از کی به فکر این باشم که برسم به درآمد؟ ببین ناکن، من توی دوره قهرمان بیزینس گفتم ما 2 مدل فروش داریم.
یکی برندد، یکی برندلس. خب تمام دعوای ما تو اینستاگرام سر برندده. خب برندد سیلزه. یعنی چی؟ یعنی ما کاری بکنیم برند بشیم، معروف بشیم، آدم بیان از ما بخرن. برندلس چیه؟ اینکه ما اصلا نیازی به معروفیت نداریم. آقا من این کفشی دارم، کفش ورزشی دارم میفروشم. حالا چرا باید کفش علی معروف بشه تا بتونم توش کفش ورزشی بفروشم؟ من تو دیوار بفروشم. خب چرا تو با سلام، چرا تو دیجیکالا نفروشم؟ چرا تو اسنپ شاپ نفروشم؟ دکترم، چرا باید حتما مثلا 100k فالوور بگیرم تا بتونم مشتری داشته باشم؟ برم دکتر، برم اسنپ دکتر. آموزش میدم، حتما باید 500k فالوور داشته باشم تا آموزشم بیان 1000 نفر واسه وبینارم آنلاین شن. برم ای سمینار، پول بدم اونا واسم مخاطب بیارن. خب اونجا رقیب منم هست، من نمیخوام پیش رقیبم باشم. اشکال نداره دیگه، شما برند رو نساختی دیگه، الان رقیبت هم هست. تازه شما داری هزینه میکنی، مخاطب رقیبت هم داری میکشی سمت خودت. خب یعنی مثلا اون بیلبوردی که مثلا فروشگاه خانومی زده و گفته خرید اقساطی تو اسنپ پی، خب من رفتم تو اسنپ پی الان یه اکانت گرفتم و عملاً دارم مخاطب سمت خودم میکشم. یعنی بدون خون و خون ریزی انگار دارم مخاطبای خانومی هم واسه خودم میکنم. 4 تا مخاطبم فرستادم، ممکنه برن خانومی هم خرید کنن. یعنی میگی رقیبمو برم نگاه بکنم، چنل برنده اون، کار برنده اون، برم عین اونو کپی بکنم؟ ببین نه، جایگاه تو توی برندینگ با جایگاه رقیبت خیلی فرق میکنه. خب من میخوام تازه وارد یه بازاری بشم، مثلا وارد ابزار بشم. خب یکی هست، برندی هست به اسم توسن، برم ببینم چه چنلای اون تبلیغ میکنه، منم برم تبلیغ کنم. اون بیلبورد تهران رو گرفته، 20 میلیارد پول داده، من میتونم مثلا 20 میلیارد هزینه کنم؟ خیلی بستگی داره به جایگاه من جایگاهم اینجوری که یه سری ابزار دارم، خب که برندم نیست مثل توسن، میتونم تو دیوار بفروشم، میتونم تو با سلام بفروشم، برم اونجا بفروشم. حالا من این مثالای ایرانیو میزنم، مثلا طرفدار هیچکی نیستم، سهامدار هیچ کدومش هم نیستم ولی چون دسترسی به آمازون نداریم میگم خب تو دیجیکالا بفروشیم، تو دیوار بفروشیم. من ازت میشنوم سریع ترین جایی که محصولمو بتونم به مشتری برسونم برم اونجا حضور داشته باشم. آره تو اگه بلدی اینستا رو نکن، من اینستا کلی محتوا ساختم، بلدم. فردا بخوام لوازم آرایشی بفروشم، یه پیج میزنم، شروع میکنم تولید محتوای سنگین. من توی اینستاگرام سریعتر از دیوار میتونم به نتیجه برسم. ولی رفیقم که املاکی داره انقدر تو دیوار آگهی گذاشته 3 سوت میتونه محصولاتش رو تو دیوار بفروشه، من نمیتونم. پس اون جایی که اون بازی رو انجام بدم که بلدم، نکن من توی کافه گیم میرم 2000 تا بازی داره، خب من اون بازی که بلدم و با دوستم میرم انجام میدم. چرا؟ چون اون بازی رو بلدم و میتونم توش ببرم. اینستاگرام هم همینه دیگه، من بازی اینستاگرام رو بلدم، بازی دیوار رو بلد نیستم، با سلام دیجیکالا رو بلد نیستم، آمازون رو بلد نیستم. یه کسایی هستن آمازون حرفه‌ای تر از منن، اونا تو آمازون بفروشن واسهشون خوبه، ولی من که بلد نیستم همون بازی که بلدم انجام بدم. بعضی کسب و کارا مثل همین لوازمی که داری میگی تو فضای سنتی بیشتر فروشش داره اونجا اتفاق میفته. اگه من اول کارم پیشنهادت اینه اول برم اون فضا سنتیه رو فتح بکنم بعد تازه بیام سراغ آنلاین؟ آره شما اگه فضای سنتی، من خودم فضای سنتی رو واقعا بلد نیستم. یعنی بلد نیستم برم دم مغازه تو بازار بگم آقا اینو می‌خرید اینو می‌خرید. تو دایرکت اینستاگرامشون بیشتر میتونم هنرنمایی کنم تو دم مغازه. کسی بلده تو دنیای واقعی بفروشه، کسی بتونه بساط کنه بفروشه، بهتره که اول بره اون کارو انجام بده تا بیا تو اینستاگرام. خب کسی توانایی فروش داشته باشه باید این کارو انجام بده. هر زمینی که رو بازیش مسلطی همون کارو اول انجام بده. آخه الان باب شده میگن تو میخوای کسب و کار بزنی اول پیجتو بزن. میتونم بگم پیج سریع ترین کاره، ولی اگه بلد نیستی اول برو سراغ هر پلتفرمی که بلدی، حتی اگه سنتی بود. حتی منی که خودم تو اینستاگرام نتیجه گرفتم، از وبسایت سالهاست دارم کسب درآمد میکنم، به دانشجوها میگم سریع میخواید پول در بیارید، سریع میخواید بفروشید، برندلس کار کنید، برید سراغ دیوار، اشکال نداره، بذار دیوار واسهتون بفروشه. بابا دیوار این همه سالانه داره، این همه هزینه تبلیغات میکنه، خب این یه زمینی آماده کرده تو بیای توش بازی کنی دیگه. ولی اونم یاد گرفتن داره، اونم اصول داره، اصولشو یاد بگیری بیای کار کنی. اولین یه چیز تو پرانتز بگم، اولین اصل، مهمترین اصل تو فروش ایمان شما به محصوله. من به یکی زنگ زدم تو دیوار، خب استخر کار میکرد. ببین یه جوری از استخرایی که کار میکرد تو ویلاها صحبت میکرد تو دوست داشتی همون لحظه ازش بخری. من که ویلا ندارم. خب چرا؟ چون ایمان داشت به محصولش.
شما وقتی ایمان داشته باشه، وقتی داری توضیح میدی میگی که بچه‌ها این مخلوط کن بهترین مخلوط کنیه که میتونید تو عمرتون ببینید. درسته این مخلوط کن ژاپنی نیست، چینیه، ولی تیغه هاش انقدر تیزه خود من تضمین میدم. نکن وقتی شما یه متن انقدر ساده 4 تا کلمه رو انقدر با اطمینان و قدرتمند تو هر پلتفرمی ببینی ازش میخری. این کلمات قدرتمند از کجا میاد؟ یارو کلاس کپی رایتینگ نرفته، یارو فن بیان نداره، اصول مذاکره رو بلد نیست، ولی انقدر که ایمان داره به محصولش یه جوری مینویسه این 5 تا کلمه 6 تا کلمه رو کنار هم. منی که به اون محصول نیاز ندارم میگم این خیلی خوبه، اینو باید بخریم. آخه حرف کیفیت که میاد قیمت میره بالا، ولی الان با این وضع مردم بیشتر مردم من احساس میکنم میرن دنبال جنس ارزون. ببین کاملا مخالفم. چرا فکر میکنی آدما هزینه نمیکنن؟ چرا وقتی ایران خودرو ثبت نام میکنه همه 500 میلیون تا حسابشون دارن، ولی وقتی میخوان یه محصول رو بخرن 5 میلیون ندارن؟ مطمئن نیستن از اون محصول، وگرنه آدما هزینه میکنن. خب مطمئن باشن که این محصول انقدر میارزه، این محصول رو میتونن بفروشن، وارد میشن. ماشین چینی رو چرا نمیخریدن آدما؟ چون که مطمئن نبودن من وقتی بخرم 1 خدمات پس از فروشش چی میشه، 2 میتونم بفروشم یا نه. وقتی بازارش راه افتاد، وقتی گفتن ثبت نام کنید 2 میلیارد، بعد اومدن تو بازار 3 میلیارد فروختن، همه وارد شدن، همه واسهشون ارزشمند شد، چون مطمئن شدن که بعدا میتونن باهاش یه کاری بکنن، میتونن یه سودی بکنن، پس میارزه بخریم. حالا اگه من محصول خودم نباشه، تولیدی خودم نباشه، ترسی که دارم اینه که گرونتر از بازار دست من برسه، رقیب بتونه بهتر از من قیمت گذاری کنه، خدمات بده. اونجا رو چیکار کنم؟ اول کارم. ببین نگاه کنید، شما وقتی میتونی پولو از دهن رقیب در بیاری خودت بخوری، خب که بتونی یه کار متفاوت بکنی. وقتی میخوای عین رقیبت کار کنی و توی بازی مزیت رقیبت وارد بشی، قطعا شکست میخوری. چرا؟ چون که نگاه کن، مزیت رقیبت اینه که اقساطی میده، قیمت مناسب میده، نمیدونم شرایط پرداخت داره، وقت آزاد داره، تامین کننده داره، همه اینا رو داره. پس من چی کار میتونم بکنم؟ اگه من میخوام ادای اونو در بیارم شکست میخورم. من چی کار میکنم؟ میگم آقا رقیبم همه اینا رو داره ولی اینو بهت انقدر میده، من ارزون تر میدم. اقساطی ندارم، شرایطشو ندارم، ولی ارزون تر بهت میدم. یعنی یه چیزی رو بذارم که اون رقیب بزرگه نداشته. رقیبم خب به تو میخواد خدمات بده، مثلا تو زمینه ماشین، تو زمینه املاک، خب این هزینه ها رو واسط میتراشه، من این هزینه ها رو ازت نمیگیرم. چرا؟ چون تازه کارم. خیلی واضح بگم، یعنی مثلا من خجالت نمیکشم از اینکه تازه کار باشم. من اگه فردا بخوام ملک بفروشم، خب میگم آقا من چون تازه کارم رو شروع کردم این کمیسیون رو از شماها نمیگیرم. من چون تازه کارم رو شروع کردم با انگیزه به شما 100 تا فایل نشون میدم تا به اون فایل مورد نظرت برسی. خب اینو بگم بهش، به من اعتماد میکنه؟ بگه این تازه کار ریسکی نداره، من ریسک از مشتری میگیرم. من میگم آقا شما میتونی بری سراغ املاک‌های بزرگ، میتونی با من همکاری کنی. من یه آدم تازه کارم ولی 1000 تا فایل دارم، 10 تا بهت نشون میدم تا بالاخره انتخاب کنی. دیدنش که ضرر نداره که. شما اگه تو دومین فایل دیدی من این کار نیستم، با هم همکاری نکن. من یه آدمیم که تازه میخوام املاکیشم، ولی با این اطمینان با تو صحبت میکنم، چون میدونم که بلدم تو رو راضی کنم. نکن باز برمیگرده به اون اطمینان قلبیه. من اگه از خدماتم، محصولاتم مطمئن باشم، با 4 تا کلمه میتونم همه آدما رو متقاعد کنم که از من ماشین بخرن، خونه بخرن، 10 میلیارد به من پول بدن، اگه مطمئن باشم از محصولم. من ازت میشنوم وقتی که برند نیستم باید تا جای ممکن بتونم که ریسک از مشتریم بگیرم تا حاضر بشه اولین خرید ازم بکنه. درسته؟ یه وقتایی واسم هزینه داره. صحبت من این نبود. صحبت من این بود که شما چه برند باشی چه برند نباشی، باید به محصولات و خدماتت اطمینان داشته باشی. تا وقتی اطمینان نداری شما هیچ وقت نمیتونی پول در بیاری. اگه شانسی هم پول در آوردی، اگه پستت رفته اکسپلور دری به تخته خورده که تو پولدار شدی، مطمئن باش اون پول رو از دست میدی.
باید به محصولت اطمینان داشته باشی. وقتی اطمینان داری اتوماتیک کلمات قدرتمند استفاده میکنی، اتوماتیک وقتی استوری میگیری مطمئنی، اصلا به هیچ چی فکر نمیکنی، همینجوری گوشی رو ور میداری استوری میگیری بدون اینکه نمیدونم تیم مارکتینگ و کپی رایتینگ کنارت باشه، کلمات قدرتمند استفاده میکنی. چجوری این اعتماد و چجوری این ایمان رو به بچه ها من بگم برسونم که اونام که جای من حرف میزنن همینقدر معتمد باشن به محصول؟ این اعتماد مثل آبشار عمل میکنه، یعنی از سر ساختار سازمانی شروع میشه میاد پایین. شما وقتی از محصولت مطمئن باشی تا نیروی خدماتی و نظافتیت هم میتونه این اطمینان رو بگیره، ولی همه چی از این سر شروع میشه. یعنی اگه مطمئن 100 نباشی، مدیر داخلیت مطمئن نیست، کارشناست مطمئن نیست، فروشندت مطمئن نیست، و حتی اون خدماتیت هم که داره کار نظافت میکنه پیش خودش میگه اینا خوب دارن کلاهبرداری میکنن و مطمئن نیست، چون اطمینان رو توی تو نمیبینه. من باید محصولم واسه بچه خودم تیم خودم پرزنت کنم. 100% اصلا باید استفاده کننده محصولت باشن، نه فقط پرزنت کنی. باید ببینن، خودشون باید نتیجه بگیرن تا بتونن بفروشن.